در تاریخ اسلام ظهور و سقوط شخصیت‌های متعددی بوده است. در این میان یزید ابن معاویه دومین خلیفه اموی جایگاه ویژه دارد. اعمال و جنایت‌های او در دوران خلافتش تأثیری عمیق بر سرنوشت جهان اسلام گذاشت و تا به امروز نام او با واژه‌هایی چون ظلم، جور و ستم و فاجعه کربلا عجین شده است که به دستور وی امام حسین علیه السلام و یارانش در کربلا به شهادت رسیدند. یزید پس از پدرش معاویه 3 سال و 8 ماه حکومت کرد و در این مدت دست به 3 جنایت مهم زد. در سال 61 قمری واقعه کربلا را رقم زد. سال 63 قمری به مدینه حمله کرد که به کشته شدن هزاران نفر از صحابه و حافظان قرآن انجامید و به واقعه حره معروف شد و در سال 64 قمری نیز برای سرکوب مخالفانش به مکه حمله کرد و کعبه را با منجنیق هدف آتش قرار داد. سلام، در این ویدیو ما به بررسی ابعاد مختلف شخصیت و عملکرد یزید ابن معاویه میپردازیم. قبل از تماشای ویدیو کانال ما را سابسکرایب و برای حمایت از ما کافی است این ویدیو را لایک کنید. یزید ابن معاویه در سال 25 هجری از مادری به نام میسون به دنیا آمد. قبیله کلب از قبایل چادرنشین اطراف هواریون بوده که صاحب نفوذ بسیار در منطقه بودند. آنان قبل از مسلمان شدن بر 2 آیین مسیحیت و بتپرستی بودند. گویا معاویه به جهت نفوذ بسیار آنان در منطقه با دختری از این قبیله به نام میسون ازدواج کرد. اما میسون دمشق و فضای محدود قصر معاویه را برنتافته اشعاری در مدح بیابان و قبیله و مذمت قصر معاویه این اشعار به گوش معاویه رسید. از این رو میسون را سرزنش کرده طلاقش داد. میسون در حالی که به یزید حامله بود به قبیله‌اش برگشت و در آنجا یزید را به دنیا آورد. همچنین به گواه تاریخ یزید را فرزند نامشروع از میسون و غلام پدرش می‌دانند. میسون پس از طلاق به همراه فرزندش به قبیله خود بازگشت. یزید در میان این قبیله که از قبایل فصیح عرب بود رشد کرد و بزرگ شد. این امر باعث شد یزید تحت تاثیر عقاید مسیحیان تازه مسلمان این قبیله پرورش یابد. حمایت‌های او از مسیحیان پس از رسیدن به خلافت و خصوصا شعرای آنان چون اخطل مسیحی و نیز وجود مشاوران مسیحی همچون سرجون نصرانی در دربار او و نیز سازش با اروپاییان نیز این را تایید می‌کند. معاویه پس از به دست گرفتن خلافت سعی در تثبیت آن در خاندان خود کرد. او کوشید برای یزید از مردم بیعت بگیرد، اقدامی که در همان گام نخست با مخالفت بسیاری از مسلمانان روبرو شد. یزید قبل از رسیدن به خلافت به نواختن ساز و آواز و شرابخواری شهرت داشت و به قدری در این کار افراط می‌کرد که پدرش معاویه نیز او را توبیخ نموده و از افراط در شرابخواری منع می‌نمود. از این رو هنگامی که معاویه خواست او را به ولایت عهدی خود برگزیند، جمعی از مسلمانان از این امر در شگفت شدند و آن را نپذیرفتند. معاویه برای ترمیم چهره زشت یزید برای تصدی امر خلافت او را در سال 51 هجری به عنوان سرپرست حجاج شام به مکه فرستاد. اما در این سفر نیز یزید نتوانست از شراب چشم بپوشد و پس از ورود به مدینه در بزم شراب نشست. در سال 52 هجری یزید به دستور معاویه همراه با لشکر شام راهی سرزمین روم گردید. لشکر شام به سوی مرزهای روم به حرکت درآمد، اما یزید به همراه همسرش در محلی به نام دیر مران توقف کرده سرگرم عیاشی و میگساری بود که مطلع شد سپاه اسلام دچار وبا و آبله شده و متحمل تلفات سنگینی شدند. اما با کمال وقاحت و سنگدلی ضمن اشعاری ابراز داشت از اینکه جماعت مسلمانان دچار وبا و آبله شوند و بمیرن باکی ندارد. سخنی که حتی معاویه را نیز خشمگین کرده و به یزید دستور داد که باید به اردوگاه مسلمین بپیوندد. او هم به اجبار حرکت کرده همراه سپاه به قسطنطنیه رفت، اما آنان موفق به فتح این شهر نشده بازگشتند. در این جنگ ابن عباس، عبدالله ابن زبیر، ابو ایوب انصاری و دیگران نیز حضور داشتند. علیرغم مخالفت‌های بسیاری که از سوی مسلمانان به خصوص بزرگان مکه و مدینه صورت گرفته بود، معاویه بر بیعت مسلمانان با یزید اصرار ورزیده سرانجام موفق شد در سال 56 هجری برای یزید از مردم بیعت بگیرد.
دوران کوتاه سلطنت یزید از نظر سیاسی دورانی بسیار پرالتهاب و پرتشنج بود و حکومت 3 سال و اندی یزید بیشتر صرف سرکوب قیام‌های داخلی و آرام نمودن اوضاع ممالک اسلامی سپری شد. او در ایام حکومتش با شدت تمام هر گونه مخالفتی را در نطفه خفه نمود. فشار در حکومت او به حدی رسیده بود که مورخی در توصیف این دوره چنین می‌نویسد: سیره یزید همان سیره فرعون بود، بلکه فرعون عادل‌تر از او در میان رعیتش و منصف‌تر از او در میان خاص و عامش بود. او در سال اول حکومتش امام حسین علیه السلام و اهل بیت پیامبر را به شهادت رساند و در سال دوم حرمت حرم رسول خدا را شکست و آن را 3 روز تمام بر سپاهیانش حلال کرد. در سال سوم کعبه را مورد تاخت و تاز قرار داد و آن را به آتش کشید. اعمال و اقدامات یزید در این مدت کوتاه سرآغازی شد بر بسیاری از درگیری‌ها و مخالفت‌ها علیه خلفای اموی در آینده، مخالفت‌ها و قیام‌هایی که سرانجام موجبات سرآمدن عمر دولت ننگین اموی را فراهم آورد. با مرگ معاویه در سال 60 هجری یزید به حکومت رسید. یزید پس از رسیدن به حکومت و اخذ بیعت عمومی از مردم هیچ غمی نداشت جز آن که از آن چند نفری که پدرش او را از آنان برحذر داشته بود بیعت بگیرد. پس به ولید امیر وقت مدینه نامه نوشته به او فرمان داد تا از امام حسین علیه السلام و عبدالله ابن زبیر و عبیدالله ابن عمر بیعت بگیرد و تاکید بسیاری کرد که نباید اجازه هیچ گونه تأخیری به آنها بدهد و در صورت سرباز زدن آنها از بیعت بیدرنگ آنان را به قتل برساند و سرهای آنان را نزد او بفرستد. با این حال امام حسین علیه السلام و عبدالله از بیعت با یزید امتناع کردند، اما فشارهای یزید آنان را مجبور به ترک مدینه کرد. ابن زبیر به مکه گریخت و امام حسین علیه السلام نیز به مکه رفته سپس از آنجا به دعوت مردم کوفه راهی عراق شد. از عمده ترین و فجیع ترین وقایع و رخدادهای ایام حکومت یزید واقعه دلخراش کربلاست، کاری که زشتر از آن در اسلام به وقوع نپیوسته بود. در ذی‌الحجه سال 60 هجری امام حسین و جمعی از خاندان رسول خدا به دعوت مردم کوفه عازم عراق شدند، اما کوفیان بیعت شکسته و امام علیه السلام را به همراه جمع اندکی از یاران و انصارش در میان جمعی انبوه از دشمنان آن حضرت تنها گذاشتند. امام حسین علیه السلام و یارانش پس از خلق حماسه ایماندگار به شهادت رسیدند. سرهای شهدای کربلا در کوفه و شام به نمایش گذاشته شد و اهل بیت رسول خدا به عنوان خارجی به اسارت درآمدند. دومین فاجعه‌ای که به دست یزید رقم خورد قتل عام مردم مدینه در واقعه حره بود. در پی نارضایتی‌های مردم مدینه، عثمان ابن محمد حاکم جوان مدینه هیئتی از بزرگان و سرشناسان مدینه را پس از انجام مناسک حج عازم شام کرد تا شاید با انعام و دلجویی‌های خلیفه از آنان اوضاع به هم ریخته مدینه سر و سامانی یابد. هیئت اعزامی مدینه در بدو ورودشان به دمشق جوایز بسیاری از یزید دریافت کردند. یزید در حضور این بزرگان بنا به عادت همیشگیش به شرابخواری و له و لعب پرداخته از حضور آنان هیچ گونه شرمی ننمود. رفتار زشت یزید در برابر هیئت مدینه ناراحتی و نارضایتی شدید آنان را در پی داشت. از این رو پس از بازگشت به مدینه آشکارا به یزید دشنام داده معایب او را باز می‌گفتند. در پی التهاب در شهر مدینه یزید نامه‌ای تندی خطاب به مردم مدینه نوشت، اما این نامه بر آتش این التهاب دامن زده قیام مردم را منجر گردید. یزید لشکری 12,000 نفری به فرماندهی مسلم به سوی مدینه فرستاد. آنان به دستور یزید 3 روز به مردم مدینه مهلت دادند تا به بیعت مجدد با یزید گردن نهند، اما مردم مدینه بر خواسته خویش اصرار ورزیدند. سرانجام جنگ آغاز شد، جنگی که با شکست قیام کنندگان مدینه خاتمه یافت و باعث کشته شدن هزاران نفر از مردم مدینه گردید. این واقعه در 26 یا 27 ذی‌الحجه سال 63 هجری رخ داد. این شورش که همزمان با قیام مردم مدینه در مکه به رهبری عبدالله ابن زبیر صورت گرفت، موجب تسلط او و یارانش بر شهر مکه گردید. پس از واقعه حره و کشتار مردم مدینه، سپاه شام به فرماندهی حسین راهی جنگ با ابن زبیر در مکه شد. اندکی بعد شهر مکه به محاصره لشکر شام درآمد. در طول ایام محاصره این شهر، خانه خدا بر اثر اصابت سنگ‌هایی که
با منجنیق‌های لشکرشان به سوی مکه پرتاب میشد، آسیب دیده به آتش کشیده شد. این محاصره تا زمانی که خبر مرگ یزید به لشکریانش رسید ادامه داشت. یزید فردی عیاش و خوشگذران بود و نسبت به شکار و شراب و شعر و زنان شوقی بسیار داشت. او به پرورش سگان و حیوانات شکاری پرداخته، کبوتر بازی نزد او جایگاه خاصی داشت. یزید نخستین خلیفه‌ای بود که آشکارا شراب نوشید و به شکار میرفت. زنان نوازنده و خواننده و غلامان را در نزد خود گرد آورده برای لذت و شادی خود وسایل صاحبان رفاه چون نگهداری بوزینگان و به جنگ انداختن سگ‌ها و خروس‌ها را به کار گرفت. او میمونی داشت که آن را با کنیه ابو قیس می‌خواند. یزید این میمون را در مقابل خود قرار میداد و میگفت این بوزینه شیخی از شیوخ بنی اسرائیل بود، خطایی مرتکب شد و مسخ گردید. فسق یزید بر اصحاب و کارگزاران یزید نیز اثر گذاشته بود و آنان نیز از اعمال فاسقانه اش پیروی می‌کردند. در ایام او فسق و فجور در بین مسلمانان شیوع یافته بود. غنا در مکه و مدینه رواج یافت و لوازم لهو و لعب به کار گرفته شد و مردم آشکارا به شرابخوارگی می‌پرداختند. افکار و معارف و دین و ایمان رو به تنزل رفته به آخرین مراتب انحطاط خود رسیده بود. از اسلام جز نامی باقی نمانده و حدود آن طبق میل خلیفه تعیین می‌گردید. امر به معروف و نهی از منکر میرانده شده و بلکه معروف منکر و منکر معروف جلوه داده شده بود. در زمان حکومت یزید به جهت مخالفت‌ها و قیام‌هایی که علیه یزید صورت گرفته بود، فتوحات چندانی در خارج قلمرو اسلامی رخ نداده بود. یزید با مسیحیان اروپا رویه مسالمت‌آمیزی اختیار کرده، حتی از برخی نقاط که در زمان معاویه با صرف هزینه‌ها و تلفات بسیار فتح شده بود عقب نشست. او با دریافت رشوه سپاه خود را از قبرس فراخواند. با این حال یزید در سال 61 هجری مالک ابن عبدالله را به جنگ رومیان فرستاد. این جنگ به عنوان جنگ سوریا معروف است. سرانجام یزید پس از 3 سال و 8 ماه حکومت در 14 ربیع الاول سال 64 هجری در سن 38 سالگی مرد و در هواریون دفن شد. در نحو از بین رفتن یزید نیز سخنان متفاوتی گفته شده و مشهورترین آن این است که در سال 64 هجری قمری روزی یزید با بعضی از اطرافیانش به قصد شکار به صحرا می رود. در صحرا آهویی را می بیند و بسیار خوشحال می شود. به دوستانش می گوید کسی حق ندارد به این حیوان تیراندازی کند. این آهو صید خودم است. یزید با اسب آهو را دنبال می کند. آهو هم یزید را در صحراها به دنبال خود می کشاند تا اینکه در یک بیابان برهوت تشنگی به یزید فشار می آورد. از دور خیمه ای می بیند. جلو می رود و از مرد عرب که صاحب خیمه است درخواست آب می کند. هنگامی که مرد دلو را درون چاه می اندازد، یزید برای اینکه به او افتخاری داده باشد میگوید ای مرد عرب، تو نمیدانی به چه کسی آب میدهی؟ اگر میدانستی از خوشحالی سر از پا نمی شناختی. مرد عرب میگوید مگر شما که هستی؟ یزید خود را معرفی میکند. مرد تا نام یزید را میشنود شمشیرش را میکشد و به سر یزید حواله میکند. یزید جا خالی میدهد و شمشیر به صورت اسب برخورد میکند. این ضربه باعث میشود اسب رم کند. یزید که پایش در رکاب اسب گیر کرده با رم کردن اسب به زمین میافتد و آنقدر اسب یزید را در بیابان روی زمین میکشاند و میکوبد که بدن یزید تکه پاره میشود. وقتی اسب را پیدا میکنند که یک پای یزید در رکابش گیر کرده و چیز دیگری از آن ملعون باقی نمانده بود.